صحبت بخیر برادر. صبح خیر. خوبی؟ اسکنزم چه اینا؟ عادی. سلامتی. آره. زینب سلام. بیا و سیجل نکنی. اولی خدشه نبینی؟ تی فاتی وش بگی یه دونه به جا اینو بیا هرچی فعلا بچینیم داخلش. خب صندوق اول بیایید این کاوه رو بیا اگه احتیاج داشتی استفاده کنی. بیاش بیاش اصلا خیلی سرده. داری برم ماشی بشی فاطمه رفت سرده. من ماشی بشی قضیت نمید من این مبرده. سیاه نره بزنم. جاها چیز آوردی؟ عزیزی که نرده نیازی اولی صادر باید رزد که هست اگه نیاز داری اینو تا نیارم. اگه نه چیز اضافه باشه بخوایم برعکس بده. برعکس مثل نه یعنی یه دونش ایوری یه دونش نه نه به تابون بازم نه برعکس کنه ها یا بو خب حالا را سرش قرار بگیره من نیدم ببندم دارم صفحه دی ولی این سر شده یوفته نگه میافته نه تنها بره خب بندش کن همش دونه دونه خب بندش ها بشی تا برم لنانه همونه باطن صحبت باطل لنانه با باطل نه؟ ها نگهش بزن وسیله دور جانه نای خدا خواهد زینه داره مثل قلدر رو مزینش پرس فاطمه لنانه ورده بیا عزیز تبی حالا برنج میوریم اول سوری برنج پول برنج معلی بزوریم خب هجی بگو پشت دیگه نه ما باز کن میخوای؟ برای تا آوردم میخوای؟ بذارم تو جیبم برای بعد؟ بفوت کن داخلش محکم دیگه هردیم باید نکنم برو جانم بیا عقب صندلی که بیا عقب نیاد اینجا برو بالا آرام برو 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 ممكن شاب ممكن ما بس ممكن أنا أقول بابا ترى قول میدارم این صورت بشور تا بریم عزیز داریم
خیلی آشنایی مان می‌بینی فاطمه؟ جوجه ها؟ خدا ما واسه کلیدل هنم بره اگر احیانا ترسی گل اون تافج اودون همون دستشون نایره خب فقط بدرا بنم جایشون او شکرا او کمالش اگه ناشه با ای کلیدل بیا تا بیا مامانم سینه زنه بابا سلام باز دام بودنه بیا چگی جوسه نه همیه هستی نری نه ها فرد با این نوانده اینه ایران درسی کار کردن خراب بود نه چرا درسی کنی نیست هم بزید مویا پاهاتو گذاشتی رو من سرتم گذاشتی رو پای مامانی خوبه راحتیه حالا ماما تو کوچی مامان تو خوشتی لینا این نکاتا با بابایی ست کردی؟ آره با نیافتی ماما میتونی بشینی؟ بشین لنا ماما بله میخوای بری کجا که میخوای بری دیگه بر ماما خال- دختره به چی گفت؟ تو خوشتی تو بر تو چی جوابشو دادی؟ گفتی خودت خوش تیپی؟ عشقم مرز آم داری؟ بیمسو نه خوبه خدا را شلوغ داری چه؟ شلوغ اینه که کارت لبستونه کارت بره بچه چهار تصمیم مردم بیرون پس چه رو هستایی؟ چه به چند بخوام بیام باز اومد اقل باش باز اومد اقل یه رو تنها نباید باید کرد هنگاه خوابی تو خواب کنایی؟ و یوی زن زایی مجبوری منتظر جانم ماما مجبوری منتظرش واسه شاید چیه؟ چی گفتم؟ بلو بلی افتاد بیا بلی ما میدونی این چقدر خاصیت داره؟ این هم میده بابا برای دخترم اون زرده میشه زرده برای دخترم بگو که چقدر خاصیت داره لینا بفرما ماما بهت بگم به چه دردی بخوره؟ وقتی دلت درد میگیره بخور ما میتونیم از اینا درست کنیم بدین دخترم بخوره که دلش زود خوب بشه بیا این هم یکی دیگه ای قربونت برم لیلا ماما میخوای بیای؟
پسته میگیرن اگه برای دخترم پسته میگیرن نگاه خواهدی با ممه چه شنگاه توی بگو ما همینه باسه جان میرم تعجیب کنم از صبح اصلا مال همین سفره که میگه هر دقیقه در مورد این موضوع اما قراره یه راست بریم که همشه خاصی و بگرانا روزم توی ازیت کنید در مورد این موضوع که برای موضوع و حضران هم خیلی دقیقه فیس یواش یواش به آدم سفر میگه ما هوا هم سفر که داشته و بخواه دیگرم برم برسیم همسان از دوری عرده میون یه مردم کابوس همه با همیم با بسیم با هم بریم با هم بیم نه ایدی هم شاید خسترم من میبینی هرچه شما ماشینم بودم ماشینم هم کرد که من بارانی این کنم خسته میشد من اشکال ناره تا بیام سخت مونده نه اینقدر خسته کنم من رسیم بسیم خب من نمیشونه راه طولانی خب چون راه طولانی مجبوری بچه من نمیدون اون سخاطر خوب واسایه فکر کرده ما پشتی واسایه میاد میتونه که ما جلوتر ایریم حالا نه دونم ایدیش هم خستگی را بود طوریه نه چیزیش نه ایدی بگم که از این تا از اون رو که می‌بینیم تماشا چند کیلومتر؟ یه 2 روز 2 روز؟ ایدی چیه؟ من خسته ایم اگر خسته تا خواب شما خوش برمیم چه خاطر چه حاطر نداره قبل چه سر اصلا؟ همه چی دیم؟ به عمریم سفر که همه با هم خوش بود قرار نیستن من نقطه مکر کنم من نقطه شکر اما دیگه خواست نگوید نگاه ایدی یه 2 روز از اون لحظه‌ای که اومد تا الان خب این مردم بامونه زشته گوشو یه 2 روز از اون لحظه‌ای که اومد یه سره میگن نووز حرکت کن برم مردم منتظر مونه نیبو خمیسه دقیقه سفا گوشم بگیر ده بامون اومه خب باید یه جوری متوجهش کنیم که بره بیاری حالا با هم نه با هم بچه گوشم با هم یه جوری متوجهش کنیم با سفره و خویی بگیم من یا بو جری بگیم خدا اومه این باید ما اگه بخواستم داخل سفر بسی یا یه چی بی خواستن نیو ما همونه واسم با تیزم سریع اونو ماشی درا با بعض خاطر برا بیارش تامو برای چوی بشو تامو بیار نه این رفتارات بچگونه کنه میخواستم تو نیارم میخواستم تو نیارم اشتباه کردم گوش مو خاطر مردم و بزرگشون بزرگشون من کار کردن سریعا بزرگه خاصه صبونه نفهمه معذرت میخوام بری گوش میخوام ناراحت بری گوش معذرت مو خاطر خودم میگم این مردم بامونم به اخلاقی نکن و ما خواستیم از خواستیم من خواستیم یا به هر حال باید تحمل کنیم تا برسیم ناراحتی هم نه مثلا تو شوی یه ساعت هم نخواستیم تا صبح بیدار برام من خاصه آدم معذرت بنده خدا نگه سیم گاز هم خراب و بیمه ترین درستش کنیم یا بیمه ترین اصلا درستش کنیم نمیدونم ماما تو نرو یه سری عشق رو بشیم کنم
بیا ایدونم نه سفر طولانیه خب اما ریزیتون باید کنار بیه بخواستیم خب مثلا سختی رده کشیم اسمش سفر نیست سری که گویان فاتی سفر خراب که فاتی خراب که دوباره تاکسی از این اتیسی که خراب بشه باید میدونم همون خسته ویل کن اصلا بسته که با ایدی خب بیا مکانیک علی خالدی واسه تا گوشیمه بیارم بریم اینجا خطرناکه ای دیگه ما صرفشه من بهش کن هر دی گاز مشکل داشت باسا ولی هر دی ماشین میچشه بیون مشکل و صرفه بیا بریم بلار بسکن نی داره خواهیدی نه به تا برم بیارم نی خواه مصطفی من تبینم من بلانش کنیم نه بابا ارجل زینب بشین تا بیارم نکنی خیلی نستونم نه باشه دیدی نه بس دیگه پنج تا ما برای برسونم بیار گرچه کنگانی داره با کامو کنه یا پنج درست بیرو فاطمه بس دیگه ماشین بکنم میتونم پیاده شم مغازه میرم خانوری چه بیارم؟ این داره زیپ داره آفرشه انا اونو باز دست در نکنه به تا سپنش پنج کنم ها؟ پنج کنم خوزم
الان سفارش کنم میرم. نیخواه گوجه تمیزه ها؟ ننا با زینب رای که ایرو بیا خانه که رو نه مثل اولی برام بادی داره سرد و خنک داره آره اینه داره فاطمه کمکی خیلی هم کمکه نه عزیزم دست در خدا اگه چیزی نیاز داره تا نه فقط لینا اذیت نکنه که نه اون کال منو بیا پایین نه بله نمیتونه خالیه پسندنی او فاطمه خیلی خسته و وای مخمه یه قرانندگی قرانه که خیلی خسته هر میره چادر بزنیم مثلا از هر چه گم تا قرآن نداری کنم نه طوری نیست تو یه کاری کن مایلینی ترا همین یه چادر بزنیم بمونیم هر چیز خطرناک نیست امنیت با داره قیم مردم میره احمد چادر بزنیم ما هم یکی سریم باش یک گوشه شای امید استراحت کنیم شام هم نانیم چه بخریم تو یه چه حاضری درست کنیم خوریم لینا مامانی خوبی؟ من صدای بزن آره عزیزم فاتی وسیله برنا چونه برده؟ زیرن رو بودن؟ درست چیز کن هر دستی غذا مزا درست شدن هر چی نیازه بیارشو قند بیار خسته بیار گوست بردال و همین آشکارلوی رسیده آشپزونه بیار دوری کسی هم بیارم؟ نه فلان سری باید بیار فقط سیتری رو بیار تا خود حالا فاتحه شب کن بیا نه چادر بزنم فقط باید خود درست